سلام دوستای عزیز، امید که جور و صحتمند و سرحال ششتیم پاک صفا دیگه. برای چاشتم کچالوی مزه‌دار پخته میکنیم. این هم کچالوز که توتا میکنیم. حقوق زن و مرد مساوی است دیگه. شما نگین که چرا دیگ میکنی، چرا ظرف میشویی. فهمیدین؟ حالا پیاز توتا میکنیم. البته اول پوست میکنیم باز توتا میکنیم. حالا پیاز توتا میکنیم. دو دانه پیاز که یکیش خرد بود یکیش کلان ریزه کردیم. بعد از ریزه کردن داخل دیگ مندازیم که روغنه داخل دیگ انداختیم به مقدار ضرورت. خب گاز روشن میکنیم. روغن انداختیم دیش. پیازم داخل دیگ مندازیم. پیازم مندازیم که تا سرخ شود. پیاز داخل دیگ انداختیم میمانیمش تا سرخ شود. سرخ کشید کچالو را داخلش مندازیم و نمک و بعض چیزایی. دو دندان سیر توتا میکنیم. زمانی که پیاز ما یک ذره کم سرخ شد یا آماده شد سیر داخل دیگ مندازیم. پیاز ما تقریبا سرخ شده. سیر داخلش مندازیم. فقط یک دقیقه واره میمانیم. ما سرخ شده. یک قاشق قروب علاوه میکنیم. یک قاشق دیگه مندازیم. یک قاشق کم بود برای دو قاشق رب مندازیم و کچالو را مندازیم داخل دیگ. خب دوستای عزیز کچالو را انداختیم دیگه. یک شور میتیم. مساله دیگ مندازیم کمک. نمک مندازیم. زیاد نندازیم که شور نشه. زرچوبه دیگه شور میتیم. یک گلاس آب. یک گلاس و نیم گلاس دیگه. سر دیگه بسته میکنیم و سر گاز میمانیم به مدت 10 دقیقه تا دیگه ما پخته شود. دوستای عزیز دیدین که کچالو را تیار کردم آماده ساختم دیگه. در دیگ انداختیم که چی وقت پخته میشه. فقط 10 دقیقه میمانیم سر گاز که پخته شود. که پخته شد براتون میگم که چی مزه داره، چی رقم پخته شده نشان میدم بهتون. اگر در پختن کچالو کدام اشتباهی کردیم، کدام چیز اضافه انداختیم یا ننداختیم یا کم انداختیم، شما میتونید در کامنت بنویسید به من که اینی چیز کم است و یا این چیز زیاد انداختین، این چیز نمفته. و اگر ما اشتباه نکردیم خودتون از این کچالو تیار کنید و نظریاتتون در کامنت بنویسید. و اگر میخواین عکسش ما ببینم میتونید عکسش در فیسبوک پیج ما روان کنید. دوستای عزیز دیگه ما 10 دقیقش پوره شد. پیوزهایش کشیدیم دیگه. منتظر عزیزیم که بازش کنیم ببینیم غذای ما چی رقم آمده. حتما مزه دار آمده. بخاطر هیچ غذایی را ما بی مزه پخته نمیکنم و بار اولم است که کچالو پخته میکنم. از هیچ کس مشوره نگرفتیم. میریم میبینیم بازش میکنیم. خب دیگه ما دیگه آماده است دوستا. فقط 10 دقیقه که گفته بودیم 10 دقیقه بیخی برش کافی بود. مندازیمش دیگه ببینین که براتون میگم که چی مزه چی رقم اومده. و نظر به این که رنگش قدر مزه‌دار است حتمی مزه‌دار آمده. خب کامرامن صاحب بس تسمقه. خب برای خود کم کشیدیم. باور میکنید دوستای عزیز بار اول است خیلی مزه‌دار کچالو پخته کردیم. یعنی شاید شما بگین دروغ میگم اما تو نیست. این می رقم پخته کنین. اگه مزه‌دار نبود بگین والا دروغ گفتی. خیلی مزه‌دار است دوستای عزیز. خب دوستای عزیز اگه از این برنامه خوشتان آمده لطفاً ویدیو رو برین لایک کنین. ویدیو برین قبلی ما ویدیوش ببینین و ویدیو رو لایک کنین. با دوستانتون شریک بسازین. دیگه از این به بعد خودم غذا جور میکنم، خودم تهیه میکنم
براتون نشان میتم. دیگه شاید در بیرونا کم برم، اما در خانه دیگه کلش تیار میکنم، آماده میسازم. تا برنامه بعدی، الله حافظ و نگهدارتان.